تیتر اول امشب سخنرانی بنیامین نتانیاهو در مجمع عمومی سازمان ملل. نخست وزیر اسرائیل میگوید شکی نیست که ایران به دنبال سلاح هسته‌ای است. شیخ صباح احمد الصباح امیر کویت و یکی از تاثیرگذارترین رهبران خلیج فارس در 91 سالگی درگذشت. و اولین دادگاه رسیدگی به جرم سیاسی در ایران. قوه قضاییه گفته نخستین مورد در آبان ماه برگزار می شود. به تیتر اول خوش آمدید. سلام به شما. بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل دقایقی پیش در سخنرانی که برای پخش در مجمع عمومی سازمان ملل ضبط شده بود گفت شکی نیست که ایران دنبال سلاح هسته‌ایه. آقای نتانیاهو بار دیگه از دونالد ترامپ برای خروج از توافق هسته‌ای با ایران یا برجام قدردانی کرد. آقایان و خانم ها، هیچ پرسشی در این نیست که ایران دنبال سلاح اتمیه. ماموران ما از قلب تهران آرشیو هسته ایران رو آوردن و هیچ تردیدی در این نیست که ایران دنبال توسعه بمب اتمیه. ما به دوستان خودمون و اروپایی ها گفتیم که هر گونه اقدام ایران با اقدام ما مواجه خواهد شد. اما علیرغم همه اقدامات ایران، شورای امنیت چه کار کرده؟ هیچ کاری انجام نداده. نخست وزیر اسرائیل همچنین مدعی شده که حزب الله لبنان انباری خطرناک و پر از سلاح در نزدیکی فرودگاه بیروت داره. در طول نیم ساعت آینده با کمک تیمی از کارشناسان و خبرنگاران این خبر و خبرهای دیگر رو بررسی می‌کنیم. اول از همه اما بریم به اسرائیل. همکارم بابک اسحاقی از اورشلیم با ماست. بابک، میدونم که سخنان نخست وزیر اسرائیل رو گوش دادی، نکات مهمش رو برامون بگو. بله، آقای نتانیاهو در 3 مورد تاکید کرد در این سخنرانی خودش. ابتدا در رابطه با توافق و قرارداد عادی‌سازی روابط اسرائیل با کشورهای حوزه خلیج فارس که امارات و بحرین این قرارداد را امضا کردند. پس از اون به بنبست و رکود مذاکرات صلح بین اسرائیل و فلسطینیان پرداخت و بعد از اون مانند چندین سال گذشته که آقای نتانیاهو در سازمان ملل سخن میگوید در رابطه با ایران و تهدیدات ایران و تهدیدات اتمی ایران و تهدیدات نظامی ایران در منطقه سخن گفت و در سخنرانی امروز خودش آقای نتانیاهو به یک مسئله تازه هم اشاره کرد و اون حزب الله بود و تهدید حزب الله در منطقه. برای باز شدن این مسئله و بیشتر دانستن اون در کنار آقای منشه امیر تحلیلگر مسائل اسرائیل و خاورمیانه و همچنین سردبیر رادیو پیام اسرائیل هستیم. آقای امیر، خواستم نظرتون را در راجبه بررسی و تحلیل تهدیداتی که آقای نتانیاهو به طرف حزب الله حتی روی نقشه علامت گذاری کرد بپرسم. در واقع نمیتونم بگم تهدیدات بلکه افشاگری و این مسئله بسیار حساسی است در شرایطی که اوضاع لبنان بسیار ناامن. علیه حزب الله در لبنان اعتراضهای خیلی زیادی شنیده میشه و انفجار بیروت رو، اون انفجار بزرگ رو هنوز ما نمیدونیم که چی شده. نتانیاهو میآید و با جزئیات نشون میده که در وسط یک محله مسکونی در فاصله بین یک انبار گاز و یک ایستگاه فروشگاه بنزین آمده حزب الله و کارگاه اسلحه سازی درست کرده و این میتونه بسیار مهم باشه در تشویق مردم لبنان به ادامه اعتراضها که بتونن حزب الله رو خل سلاح بکنن یا دست کم از نفوذش بکنن. آقای نتانیاهو طبق معمول بسیار به مسئله ایران اشاره کردن و بیشتر سخنانشون را در رابطه با ایران و تهدیدات ایران در منطقه گفتن. آیا فکر می‌کنید این سخنان آقای نتانیاهو تا چه حد میتونه بر روی اروپایی‌ها و اونهایی که به گفته ارتباطاتی با ایران دارن تاثیرگذار باشه آقای امیر؟ اگر سخنان نتانیاهو در رابطه با ایران رو در یک جمله خلاصه بکنیم، خواست بگه که حکومت ایران یک تهدید بود، از روز اول قصد داشت که
بمب اتمی تولید کنه. الان تا تولید بمب، ساخت بمب فاصله بسیار کمی داره. ای کشورهای اروپایی بیدار بشید، دست از مماشات بردارید و با پرزیدنت ترامپ همکاری بکنید و با تحریم‌های تسلیحاتی رژیم ایران و مطمئن باشید که خاورمیانه که همیشه اخبار بد داشته، در لحظه‌ای که این فتنه‌گری‌های حکومت ایران متوقف بشه، اون موقع میشه خبرهای خوشی شنید و کشورهای بیشتری به روند صلح با اسرائیل روی آورند. و یادآوری کرد که او اولین و تنها فردی بود که رفت در سازمان ملل، رفت در کنگره آمریکا و علیه برجام سخنرانی کرد و الان می‌بینند که تا چه حد حرفای او درست. سپاسگزار آقای امیر، تحلیلگر مسائل اسرائیل و خاورمیانه. آقای بنیامین نتانیاهو در پایان سخنان خودش نتیجه گیری کرد که با آنکه در خاورمیانه اصولا خبرهای ناخوشایندی به گوش میرسه، ولی صلح بین اسرائیل و امارات متحده عربی و بحرین یک خبر خوشی هستش که امیدوار هستش که ادامه داشته باشه. فرداد با شما هستم. ممنونم از تو بابک اسحاقی، خبرنگار ما در اورشلیم. معیر جاودانفر، تحلیلگر مسائل اسرائیل هم از تل‌آویو به ما پیوسته. آقای جاودانفر، چطور دیدید سخنان نخست وزیر اسرائیل رو؟ ببینید، به نظر من یکی از بزرگترین مخاطبان سخنرانی آقای نتانیاهو امشب آقای ماکرون، رئیس جمهور فرانسه بود. چون ما میدونیم که الان آقای ماکرون داره سعی میکنه برای به وجود آوردن اصلاحات در لبنان. چند روز اخیر شاهد بودی که ایشون داره فشار میاره روی حزب الله و داره سعی میکنه که حزب الله رو مجبور بکنه که در اصلاحات سیاسی در لبنان شرکت بکنه و میشه گفت دست از اهداف نظامیش علیه اسرائیل ورداره و بیشتر تمرکز بکنه روی مسائل داخلی لبنان. الان آقای نتانیاهو یک اسلحه دیگه میشه گفت به آقای ماکرون داد که الان آقای ماکرون میتونه از این افشاگری آقای نتانیاهو استفاده بکنه که ببینید مردم لبنان، من که بخوام کشور شما اصلاحاتی به وجود بیاد، فقط برای خودم نیست، برای شما هستش. ببینید که حزب الله نه فقط جلوی پیشرفت لبنان رو میگیره، بلکه زندگی شما رو در خطر میندازه. و به نظر من این وقتی که آقای نتانیاهو انتخاب کرده برای افشاگری، واقعا این وقتی انتخاب کرده که میتونه که بخواد از اون به عنوان ابزار استفاده بکنه برای آقای ماکرون. راجع به برنامه هسته‌ای ایران، ببینید بله الان میشه گفتش که تعداد اورانیوم غنی‌سازی شده در ایران به اندازه ساختن یک بمب هستش، چند بمب، فکر کنم یک یا چند تا. ولی در این حال فراموش نکنیم که یکی از دلایلی که ایران اورانیوم غنی‌سازی شده رو افزایش داده به خاطر این هستش که آقای ترامپ از برجام خارج شده. و یک مسئله دیگر هم اگه اجازه بدید اشاره بکنم، این هستش که مدارکی که موساد از تهران آورد بیرون نشون میده که بعد از برجام جمهوری اسلامی کاری انجام نداده که برخلاف قانون شکنی با برجام نکرده، که خب این تا حدی با اظهارات آقای نتانیاهو تضاد داره. ممنونم از شما. معیر جاودانفر، تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل‌آویو با ما. عبدالله بن زاید آل نهیان، وزیر امور خارجه امارات، در سخنرانی امروزش در سازمان ملل گفت ایران باید به اصول همسایگی احترام بذاره. عبدالله بن زاید بار دیگه بر ادعای مالکیت امارات بر جزایر ابو موسی، تنب بزرگ و تنب کوچک تاکید کرد و گفت ایران با زیر پا گذاشتن قوانین بین‌المللی این سه جزیره رو به اشغال درآورده. در یمن، در لیبی، در عراق، در سوریه و در بقیه کشورها داریم می‌بینیم که کشوری هست که در مسائل داخلی برادران عرب ما دخالت می‌کنه. در شاخ آفریقا هم شاهد این دخالت‌ها هستیم. ما مشتاقیم ببینیم ایران به اصول همسایگی احترام می‌گذاره و با متوقف کردن برنامه موشکی خود و قطع حمایت تسلیحاتی گروه‌های تروریستی به قطعنامه‌های سازمان ملل پایبند بمونه. کشور من به طور مشخص نگران اینه که محدودیت‌های تحمیل شده به ایران در چارچوب برجام به زودی پایان می‌یابد.
موسی شریفی تحلیلگر مسائل خاورمیانه اینجا در استودیو با ماست. آقای شریفی، همیشه امارات متحده عربی در مورد این سه جزیره ابو موسی، تنب بزرگ و تنب کوچک در محافل بین‌المللی، در اتحادیه عرب، در سازمان ملل ایران رو متهم میکنه که اینها رو اشغال کرده. اما اتهامات دیگری هم امروز مطرح شد که معمولا امارات مداراجویانه تر با ایران برخورد میکنه، مثل تحولات در سوریه و عراق و یمن. چطور دیدید سخنان وزیر خارجه امارات رو؟ بله، ببینید وزیر خارجه امارات یعنی بر چند محور در سخنرانیشون تأکید کردن. دخالت کشورهای ایران و ترکیه یعنی یک موضوع خیلی مهم بود تو سخنرانیش، بیشتر از بقیه اشاره های به اصطلاح به جزایر یا به ایران و دخالت ایران به این مسئله خیلی مانور داد. مسئله اخوان المسلمین، مسئله تروریسم، یعنی اون نگرانی که امارات واقعا از اخوان المسلمین و گروه های اسلامی داره و متهم از طرف اینها که در همه جا، در لیبی، در مصر، در نمیدونم همه جهان عرب طرف مخالف اینا رو گرفته، امروز در سخنرانیش مطرح بود و گفت که بعضی کشورها از روی پیشینه تاریخی خودشون که تو منطقه دارن باز میخوان اون به اصطلاح استعمار قدیم را باز تولید کنن. اسم نبرد ولی کدوم آره، منظورش ترکیه بود بیشتر تو این مسئله، چون ترکیه عثمانی و افکار آقای اردوغان را مورد هدف قرار داده بود. بعد در رابطه با ایران باز بر عدم دخالت ایران در امور کشورهای عربی تاکید کرد که این همه کشورهای عربی تقریبا امسال در سخنرانی هایشون همه بر این تاکید کردن، هم بحرین، هم سعودی، هم امارات. ولی امارات یکم وضعیتش فرق داره با سعودی و بحرین. اینطور نیست؟ برای اینکه یک روابط تجاری نزدیکی دست کم امارات دبی با ایران داره که موقعیت امارات رو متفاوت میکنه از جای مثل بحرین یا عربستان. بله، البته ببینید مسئله جزایر سگانه از زمان شاه این مسئله یعنی به یک توافق کلی نرسیده بودن. البته دولت شاه یک توافق نسبی با امارات داشتن، این مناطق به صورت به اصطلاح دو کشور با توافق اینا رو اداره می‌کردن. امارات اونجا پرچم داشت و ایران هم اونجا پرچم داشت. یه جایی امارات مدارسش به اصطلاح خودش اداره می‌کرد. از زمانی که آقای احمدی نژاد پرچم امارات را برداشت و کلا منطقه رو به اصطلاح به کنترل ایران در آوردن، امارات لهجهش یکم شدیدتر شد. مسئله که درباره جزایر سگانه مطرحه، خب هم ایران ادعا میکنه اینا جزایر متعلق به ایرانن و هم امارات در این زمینه از ایران خواسته که به دادگاه لاهه مراجعه کنن که دولت ایران از این مسئله به اصطلاح سر باز زده و گفته من این سرزمین منه و نیازی ندارم که به دادگاه لاهه برم. اماراتی ها بارها تکرار کردن که اگر ما دادگاه لاهه با هم بریم و هر چی دادگاه گفت اون به اصطلاح مورد قبول دو طرف قرار بدیم، ولی باز جمهوری اسلامی این مسئله رو رد میکنه. به خاطر همین هر سال هم در اتحادیه عرب هم در مجلس به اصطلاح شورای همکاری همیشه این مسئله مطرح میشه، ولی به صورت جدی تا حالا امارات یک موضع گیری جدی برای این مسئله نشان نداده، بلکه این مسئله رو در حاشیه دیگر مسائلی که با ایران داره، مثلا عدم دخالت در کشورهای عربی، مسئله حمایت ایران از حوثی ها که امارات اونجا نقش دارن در جنوب یمن و حمایت از حزب الله که باز حزب الله با امارات مشکل داره. میدونید اینا بیشتر مسائلی هستند که امارات به صورت یک پکیج به همشون اشاره کرد. ممنونم از شما موسی شریفی، تحلیلگر مسائل خاورمیانه اینجا در استودیو با ما. صباح احمد جابر الصباح امیر کویت ساعتی پیش در 91 سالگی درگذشت. وضعیت جسمی او مدتی بود که مساعد نبود. امیر کویت در بیمارستانی در ایالت مینسوتای آمریکا بستری بود. صباح احمد جابر صباح برای 6 دهه نقش مهمی در تحولات خاورمیانه داشت. شورای وزیران کویت نواف احمد جابر الصباح رو به عنوان امیر جدید کویت منصوب کرده. علیرضا نوریزاده نویسنده و روزنامه‌نگار از لندن با ماست. آقای نوریزاده، یکم در مورد پیشینه امیر کویت بگید که در این نزدیک 60 سال تاریخ این کشور رو از جنگ عراق گذروند، از تحولات بزرگی رد کرد. پیشینه اون چطور بود؟ با درود به شما و بینندگان عزیز. در واقع باید بگم 70 سال. در اون زمانی که هنوز دولت کویت هم تشکیل نشده بود و
ادارات جای وزارتخونه ها بود شیخ صباح الاحمد حضور داشت. مرد عجیبی بود، معروف بود به حکیم عرب. شما همین رفتارش رو در رابطه با جمهوری اسلامی و عربستان، بحران‌هایی که در منطقه بوده نگاه کنید. همیشه خردمندانه رفتار کرد. شیعیان در کشورش از بالاترین آزادی‌ها برخوردار بودند و هستند و هر بار جمهوری اسلامی تعرض کرد از سوء قصد به جان امیر پیشین تا بمبگذاری تا از راه کویت بمب برای عربستان فرستادن، این شیخ صباح بود که با درایت و با حزم و دوراندیشی بحران رو فروکش کرد. 14 سال امیر بود به معنای رسمی. بعد از درگذشت امیر قبلی شیخ سعدالعبدالله ولیعهد بود، ولی به علت عدم توازن روحی و اینکه به بیماری آلزایمر دچار بود 6 روز بعد پارلمان امارت رو داد به شیخ صباح. ولی از همونطور که گفتم 70 سال پیش از روزگار جوانی حضور داشت. 40 سال دیپلماسی کویت رو اداره کرد و بنابراین شخصیت عجیبی بود که فقدانش حتما حس خواهد شد. یکی از نزدیکانش به خبرگزاری رویترز گفته که او از رهبری بعضی از جوانان در منطقه متعجب بود. در مقایسه با خیلی از کشورهای دیگر خلیج فارس به نظر میاد که راه حلی میانه‌تر رو می‌خواست پیش بگیره، حتی در زمینه قطر، در زمینه ایران، شاید نه به اندازه عمان، اما در مقایسه با خیلی از کشورهای دیگر خلیج فارس موضع میانه‌تری داشت. اینطور نیست؟ کاملا همینطور. ببینید کویت، این رو در نظر بگیریم، در دهه 60 و 70 که هیچ کشور حاشیه خلیج فارس حاضر نبود اسم شوروی رو بیاره، با شوروی رابطه دیپلماتیک داشت و با ایران پادشاهی روابط بسیار نزدیکی داشت. بعد از جمهوری اسلامی خود شیخ صباح اومد ایران و تلاش کرد با آقای خمینی و دولتش یک نوع دوستی برقرار کنه، ولی این خمینی بود که او رو پس زد و وسط حرف بلند شد، گفت موقع نماز و رفت بیرون و کینه کویتی‌ها رو از دل خالی نکرد. ممنونم از شما علیرضا نوری‌زاده، نویسنده و روزنامه‌نگار از لندن با ما. بعد از چندین دهه بالاخره در ایران دادگاه رسیدگی به جرم سیاسی برگزار میشه. سخنگوی قوه قضاییه غلامحسین اسماعیلی میگه آبان ماه اولین دادگاه برگزار خواهد شد. جرم سیاسی اصلا چیه؟ تعریفی که خیلی از حقوقدانها سرش به توافق رسیدن، تلاش برای سرنگون کردن یا به خطر انداختن قدرت سیاسی از راههای غیر معمول و غیر قانونیه. یعنی اگر شما صرفاً در یک حزب سیاسی یا گروه سیاسی برای براندازی یک حکومت فعالیت سیاسی بکنید، مرتکب جرم سیاسی نشدین. توی ایران جرم سیاسی معمولا تحت عنوان جرایم امنیتی نامگذاری میشن. در زمان حکومت قبلی به این اتهامات در دادگاه‌های نظامی رسیدگی میشد و در زمان حکومت فعلی هم در دادگاه‌های انقلاب اسلامی. با این حال در قانون اساسی جمهوری اسلامی شیوه رسیدگی به جرم سیاسی مشخص شده و گفته شده باید با حضور هیئت منصفه باشه، چیزی که هیچ وقت بهش توجهی نشده و هزاران هزار نفر به همین اتهام حتی اعدام شدند. در سال 94 بالاخره مجلس طرح جرم سیاسی رو تصویب کرد و چند ماه بعد به تصویب شورای نگهبان رسید. حالا این قانون چه میگه؟ اگر کسی بدون اینکه با اصل نظام مخالف باشه و فقط به قصد اصلاح امور به مثلا یکی از رؤسای قوا توهین کنه یا مطلب کذبی منتشر کنه، جرم سیاسی مرتکب شده. حالا اگر مثلا موضوعی جدی‌تر باشه، فرض کنید تحریک مردم برای تجزیه طلبی، این جرم سیاسی نیست. در واقع اونطوری که قانونگذار جرم سیاسی رو تعریف کرده، فقط بخشی از اتهاماتی رو شامل میشه که در این سالها خیلی از فعالان سیاسی به خاطرش به زندان رفتن. محمد مصطفایی، وکیل و فعال حقوق بشر از اسلو، با مسابقه مصطفایی به نظر میاد که تعریفی که دارن از جرم سیاسی میدن خیلی محدود هست. خیلی از آدم‌ها الان در زندان‌های جمهوری اسلامی هستن به اتهامات سیاسی که شامل این جرم سیاسی نمیشه. درسته. ببینید، تصویب قانون جرم سیاسی بعد از 4 دهه و برگزاری دادگاه‌های به اصطلاح سیاسی به نظر من بیشتر جنبه تشریفاتی و سوری داره و اینکه خب یه نوع کلاه گذاشتن میتونم بگم بر سر خودشون هستش، آقایونی که این قانون رو به تصویب رسوندن و در حال اجرای اون هستن. در این قانون مواردی به عنوان مصادیق جرم سیاسی شمرده شده که اصلا میتونم بگم که جرم سیاسی نیست. مثلا مواردی مثل نشر اکاذیب، توهین و افترا به رؤسای قوه قضاییه اصلا موضوعاتی نیستش که بهشون بگیم جرم سیاسیه. و اینکه چرا باید متفاوت باشه
توهین به این اشخاص و توهین به رهبری. خب مسئله دیگه اینه که در این قانون آمده که اگر کسی با انگیزه اصلاح امور کشور علیه مدیریت و نهادهای سیاسی یا سیاست‌های داخلی یا خارجی کشور مرتکب عملی بشه، بدون اون که مرتکب قصد ضربه زدن به اصل نظام رو داشته باشه، جرم سیاسی محسوب میشه. این اصلا جرم محسوب نمیشه در قانون. این تعریفی که عنوان کردن جرم نیست. جرم خب حالا اگه قصدش براندازی باشه جرمش چیه؟ ببینید، جرم سیاسی به این صورته که اگر یک نفر هر عمل مجرمانه با انگیزه سیاسی انجام بده، جرم سیاسیه. اون انگیزه سیاسی مهمه. کسی که عمل جرم انجام میده در نهایت مرتکب یک عمل مجرمانه شده و قانونگذار براش مجازات تعیین کرده و اون مجازاتی که تعیین کرده، این تشریفاتی که در جرم سیاسی میبایست رعایت بشه، چون انگیزه شرافتمندانه است، انگیزه سیاسی هست، بنابراین باید در دادگاه‌هایی با حضور هیئت منصفه و علنی صورت بگیره و متهمین از حقوق خاصی هم برخوردار باشند. فکر میکنید هدف دستگاه قضایی اصلا از وضع این قانون، یعنی در واقع حمایت از این قانون چیه؟ ببینید، اولا این قانون خیلی قانون به قول قدیمی‌ها فرمالیته است و هدفش این هستش که به نوعی بازم به صورت غیر مستقیم صداها رو خفه بکنه و اینکه به دنیا بگه که بله، ما جرم سیاسی داریم، تشریفات جرم سیاسی رو در دادگاه‌های سیاسی رعایت می‌کنیم، در صورتی که این مواردی که در قانون به عنوان جرم سیاسی اشاره شده جرم‌های خیلی عادی هستند و اینکه اصلا بعضی از اونها جرم نیستش که ما بخوایم بهش انگ سیاسی هم بزنیم، یا مثلا حالا انگ سیاسی کلمه اشتباهیه، یا اینکه مثلا یک نفر رو مجرم سیاسی بدیم یا تعریف دیگری از جرم در قانون بخوایم عنوان بکنیم. ممنونم از شما محمد مصطفی، وکیل و فعال حقوق بشر. امروز در مجلس ایران کلیات طرح تامین کالاهای اساسی تصویب شد. سخنگوی کمیسیون برنامه و بودجه مجلس محمد مهدی مفتح گفته این طرح شامل 60 میلیون ایرانی میشه و دولت باید به اونا ماهانه کمک‌های معیشتی بکنه. به 20 میلیون نفر که در تامین غذای روزانه دچار مشکلن هم سبد کالای رایگان و به 40 میلیون نفر دیگه با 50% تخفیف داده میشه. آرش حسن‌نیا، روزنامه‌نگار اقتصادی از پراگ با ماست. آقای حسن‌نیا، به نظر سر و صدای دوباره معرفی کوپن میاد. درسته، چیزی شبیه به اجرای طرح کوپنی است که در دهه 60 تجربه شد. البته موضوع جدیدی نیست، چند سالی هست که وزارت رفاه از آمادگی خودش برای چنین طرحی به ویژه الکترونیک بودن کالابرگ‌ها صحبت کرده، ضمن اینکه 10 سالی میشه که قانون هدفمندی یارانه‌ها در مجلس شورای اسلامی تصویب شده و اجرا شده و البته همواره در این 10 سال ناقص بوده. لذا به نظر میرسه که تصویب قانون جدیدی برای این امر یا ناشی از ناآشنا بودن نمایندگان مجلس در دوره جدید هست یا اینکه اونها تلاش میکنن از طریق چنین نامه‌های طرح‌هایی یا تصویب چنین طرح‌هایی در واقع به جامعه این رو منتقل بکنند که مجلس قرار هست که کار خیلی ویژه‌ای انجام بده، در حالی که میتونند با دیگر ابزارهایی که در اختیار مجلس هست مثل پرسش یا استیضاح وزرا یا ملزم کردن دولت به اجرای قانون هدفمندی یارانه‌ها تمام این موارد رو در اون لحاظ بکنن و اساساً ساماندهی بحث توزیع رو به این شکل دنبال بکنن، نه با تصویب قانون جدیدی که قانون‌های پیشین همچنان معطل مانده. آقای حسنی، الان شرایط ایران بالاخره شبیه شرایط زمان بعد از جنگ عراق نیست. مردم با فروشگاه‌های زنجیره‌ای که انواع و اقسام محصولات رو دارن در این سالها کم و بیش آشنا شدن. حالا چقدر قدرت خرید دارن بحثی جداست. فکر می‌کنید چقدر عملی باشه بازگردوندن ایران به اون دورانی که طرف باید تو صف بمونه برای گرفتن قند و شکر؟ کاملا درست اشاره میکنید، برای اینکه در واقع جامعه ایرانی از یک مرحله‌ای گذر کرده، سالهاست که حق انتخاب یا اختیار انتخاب در سوپرمارکت‌ها رو برای انواع اقسام کالاها داره و مهمتر از اون این که ساختاری که در دهه 60 وجود داشت برای اینکه چنین وضعیتی اساساً امکان اجرایی پیدا بکنه اصولاً وجود نداره در این دوره و اون ساختار
جمع شده و همچنین جامعه این آمادگی رو نداره که برگرده به مرحله‌ای که بیشتر شبیه یک مرحله در واقع یک وضعیت جنگی است که هم حق انتخاب‌ها محدوده، هم الزاماتی داره که شاید بخش عمده‌ای از جامعه ایرانی اساساً اون رو تجربه نکرده. جوانترها اساساً چنین وضعیتی رو تجربه نکردن. به ویژه این که باید به این مشکلات این رو هم اضافه بکنیم که دولت خب در یک تنگنای مالی قرار داره. این طرح همونطور که شما هم اشاره کردید 30,000 میلیارد تومان هم براش در نظر گرفته شده برای اجرای این طرح که اساساً یک بار اضافی است بر دوش دولت، ضمن اینکه طرح‌های قبلی چنین ساماندهی‌هایی مثل تخصیص 4200 تومان به واردات کالاهای اساسی طرح‌های ناکامی بوده و دولت اساساً برای تأمین همون ارز هم مشکل داشته. بماند که اون طرح هم مسائل رانت خاری یا فسادزایی خودش رو هم داره که کماکان در این طرح هم میشه متصور بود که ادامه پیدا بکنه. آرش حسنیه، روزنامه‌نگار از پراگ، ممنونم از شما. و به این ترتیب ما هم میرسیم به پایان تیتر اول امشب. تا کمی پیشتر جلوتر میتونید این برنامه رو در یوتیوب هم ببینید، با زیرنویس هم هر شب میتونید این رو دوباره ببینید. ممنون از همراهیتون، تا فردا، بدرود.